ای مؤمنان، روزه بر شما فرض شده، همچنان که بر کسانی که پیش از شما بودند فرض گردیده بود، تا باشد که شما پرهیزگار شوید. روزه چند روزی شمرده شده است. چون کسی از شما مریض یا به سفر باشد، پس روزی چند از روزهای دیگر را به عوض آن روزهایی که خورده است روزه بگیرد. برای آنانی که توان روزه گرفتن را ندارند، به عوض هر روز روزه فدیه است به غذا دادن یک مسکین. اگر کسی به گونه رضاکارانه فدیه بیشتر بدهد، این برایش بهتر است، و اگر روزه بگیرید برای شما بهتر است اگر بدانید. ماه رمضان آن است که در آن قرآن نازل شده است، هدایتی برای مردم و دلایل روشنی از هدایت و فرق گذار بین حق و باطل. چون کسی از شما در این ماه مقیم باشد، آن را روزه بگیرد، و اگر کسی مریض یا به سفر باشد و روزه را خورده باشد، پس تعداد از روزهای دیگر را روزه بگیرد. خداوند برای شما اراده آسانی را دارد و اراده دشواری را ندارد، و تا تعداد روزهای روزه را تکمیل کنید. و به خاطر که خداوند شما را هدایت کرده است، او را به بزرگی یاد کنید، تا باشد که شما سپاسگزار شوید. و چون بندگان من از تو درباره من بپرسند، من یقینا به ایشان نزدیکم. چون دعا کننده مرا بخواند، دعایش را اجابت می کنم. پس باید دعوت مرا بپذیرند و باید به من ایمان آورند، تا باشد که به راه راست راهنمون شوند. در شبهای